بله، تو میخواهی که به عدالت برسی، تو میخواهی به برابری برسی، تو میخواهی به مساوات برسی، میخواهی که به آزادی برسی، میخواهی که به خوشبختی برسی، میخواهی به آرامش برسی، میخواهی به بهشت برین برسی و میخواهی و میخواهی و میخواهی و این خواستن بیپایان و ناتمام که کسی به نام تو رو در همه تقاضاهای همیشگی و تکراری هزاران هزار سالی تاریخ در رسیدن به همه اهداف سرابگونه در خودش خلق میکنه. به عبارت دیگر در این خواسته های بی پایان در رسیدن، شدن و بودن هست که کسی در همه این سراب و توهم به نام تو به وجود میاد، واقعیت میابه و این چیزی است که نیازمند و ضرورت پیدایش و خلق کسی به نام تو هست. و بدبختی، اسارت، بی‌عدالتی، نابرابری، نامساوات، اضطراب و نگرانی و همه اون جهنم همیشه آشنا در فرار همیشه ناموفق در خودش و از خودش هستش که این خواسته ها و تقاضاها رو همواره به وجود میاره. چیزی میخواهد از خودش فرار بکند که در واقع در همون تلاش فرار از خودش به خودش واقعیت میبخشه و خودش رو خلق میکنه. در واقع این فرار از بدبختی است که همواره خوشبختی رو تقاضا میکنه. این فرار از بی‌عدالتی و نابرابری است که همیشه به دنبال رسیدن به عدالت و برابریه. و این فرار از اسارت که همواره در تقاضای رسیدن به آزادیه. و این گونه هست که در یک تناقض بسیار آشکار در همه این خواسته ها و تقاضاها، همه این فهم ها کوچک و بزرگ به وجود میان. حتی اون کوچکترین فهم یک تلاشی دیگر در نخواستن نیز همان تکرار یک خواستن دیگر در خودفریبی به نام نخواستن است. این که تو نمیخواهی اینجور باشی، این که تو نمیخواهی آنطور باشد، همین نخواستن هم در نهایت همون خواستنه. این بازی باورها و اعتقادها در ساختن کسی به نام تو است. تو در تو بودن هیچ راه گریزی نداری جز محکومیتی ابدی در تقاضاهای دست نیافتنی، چرا که دست یافتن به این تقاضاها همانا پایان خود تو در همه یک فهم در تو بودنه. و این ترس باید باشه، زیرا که ضرورت هویتی ماهیتی تو در همه این ترس ها ساخته میشه. تو باید همیشه در ترس رسیدن، شدن و بودن باشی که بتونی کسی به نام خودت رو بشناسی. هیچ دست یافتنی توانایی تجربه شدن خودش رو در پایان یافتن خودش و همزمان در تداوم کسی به نام تو رو نداره. به عبارت دیگر هرگز نباید به اون عدالت رسید، هرگز نباید به اون برابری رسید، هرگز نباید به اون مساوات و آزادی رسید، هرگز نباید به خوشبختی رسید، چرا که رسیدن به اونجا به طور کلی به همونا در توانایی تجربه شدن اون پایان، در واقع اون تجربه پایان خود توست، اون تجربه پایان همه خواسته های توست و پایان خواسته های تو در واقع پایان تو در همه اون چیزی است که خودت رو در اون میشناسی. پس این تکرار همیشه سرابگونه و متوهمانه
ادامه خواهد داشت.